من شوکه شدم مامان. این چه مصیبتیه که سرم اومد. فکرشم نمی کردم شاهمیر این همه عوض بشه. اصلا این خیالشم نیست. نه به هم دلداری داد، نه با هم حرف زد. تو خودتو ناراحت نکن. اون که فرمان بردار مونا شده بدبخت. لابد با خودش میگه به من چه که خواهرم با بچه هاش اومده، من که مسئول اونا نیستم. مامان، وقتی 2 تا داداشام همه ی مسئولیت خونه رو داشتن، ما حتی ازشون تشکرم نکردیم. حالا چرا بخوان کنارمون باشن؟ آبجی آبته، برو خدا رو شکر کن که به جایی که بندازن تو اتاق آزرا، اتاق خودشونو بهت دادن. آفرین دخترم، آفرین، خیلی خوبه. تا وقتی خواهرت خونه خودش بود و هر کاری داشتی برات انجام میداد، اون موقع اشتباه نبود، همه چی خوب بود. ولی امروز طرفدار داداشات شدی. تازه مامانت هم داری مقصر میکنی که چرا به پسرات سخت میگیری. مامان، خودتون فکر کنی هر رفتاری که از خانواده شوهر من و آبجی انتظار داشتین، دقیقاً همون رفتار رو خودتون با عروساتون دارین. یعنی چه رفتاری داشتیم هنا؟ باشه قبول، آزرا هوا اومد سرش، ولی مسکان چی؟ به اون چه ظلمی شده؟ آره، بهتره بگیم که داداش شاهنواز نذاشت. ولی آزرا و داداش شاهمیر که همیشه به مامان احترام میذاشتن. حالا شما نگرانی که چرا دختر بی ارزشی مثل ریحانه اومده و خونتو خراب کرده. چرا نباشم؟ همه مردم همینو میگن. دوستام هی به هم زنگ میزنن که ستار چه مرگشه، زن خوشگلی مثل تو رو ول کرده. مردا تشنه محبتن آبجی جون. شما هیچ وقت ستار رو لایق عشق ندونستی. از اون طرفم زن داداش آزرا فرصت نکرد به شاهمیر محبت کنه. داداش شاهمیر رو ما به سمت مونا هلش دادیم. کافیه دیگه. کمتر نمک رو زخم مادرت و خواهرت بپاش. لازم نکرده واسه ما معلم بشی و نصیحتمون کنی، فهمیدی؟ حالا روزشو ببین. دارم میبینم. درس عبرتم گرفتم. فقط امشب منو اینجا تحمل کنید. من تصمیممو گرفتم. چه تصمیمی گرفتی؟ فردا برمیگردم خونه خودم تا ببینم چی میشه. ولی به خودم قول دادم دیگه وظایفمو درست انجام بدم تا ازدواجم تو خطر نیفته. چی شده؟ انگار خوشحالی. نمیدونی چقدر خوشحالم. از کی منتظرم که ندیم بره و بیام بهت مژده بدم. چشمت روشن باشه. ازم نمیپرسی چی شده؟ چه فرقی میکنه؟ مهم اینه که تو خوشحالی. یعنی خوشحالی من برات مهمه؟ عزیزت که خوشحال باشه، خب معلومه که آدم خوشحال میشه. اینجوری حرف نزن. بیشتر از این نمیتونم سعادتمند باشم. فردا مامانم میاد. واقعا؟ این که خبر خوبیه. تو هم میبینیش؟ آره. چی شده که میخواد بیاد؟ اتفاق مهمی افتاده؟ آره، اتفاق مهمیه. چیه؟ برای دیدن تو میاد.
تصمیم خیلی خوبی گرفتی. شاد و خوشبخت باشی. بیشتر از دعا به بخششتون نیاز دارم زنده داشت. میدونم که خیلی ناراحتتون کردم. خدا رو شکر که اینو فهمیدی. بخشیدن که کار خدای بزرگه. من اصلا ازت ناراحت نیستم. اینو بگیر دخترم. این چیه؟ طلاهات عزیزم، حواست بهشون باشه. یادت باشه که احترام تو خونه شوهر به خاطر همین طلاهاست. طلا بزرگترین پشتوانه یه دختره. خیلی مراقبشون باش. فهمیدی؟ درست میگین. اگه این طلاها نبودن شاید زنده داشت آزرا طلاق گرفته بود. اگه بخوام تو خونه شوهرم باشم خودم دلشونو به دست میارم. صاحب اینا هر کی هست باید بهش پسشون بدیم. زنده داشت اینا رو یه بار ببین. اینا همه طلاهاته. ببینم که چی بشه. چیزی که از دست آدم رفت رفته دیگه. زنده داشت مامان میگه طلا پشتوانه یه دختره. اینا رو که دایی خودش بهت داده بود. موقعی که لازمشون داشتم اینا رو به هم دادی. این از لطفته. اینا امانت توه. واسه همین پس آوردم. میخوای دوباره برگردی خونت؟ میگن وقتی نیت پاک باشه مقصد آسون میشه. به خالد پیام دادم که از اشتباهاتم شرمندم. میخوام برگردم خونه. و بعد؟ خب بعد اون گفت خونه خودته، هر وقت خواستی میتونی برگردی، ولی باید از مامانم معذرت بخوای. چه آدمای خوبیه. واقعا آدمای خیلی خوبیه، وگرنه ما در حقشون خیلی بدی کردیم، ولی بازم اونا در خونشون رو به روم نبستن. در شانس که باز باشه هیچ دری به روت بسته نمیمونه. برو، امیدوارم خیلی خوشبخت بشی. سلام داداش. علیک السلام. شما باید همسایه جدید ما باشید. بله درسته؟ بله همسایه. اینجا زندگی میکنی؟ آره. کی اومدین؟ اینجا خیلی وقته که خالیه. آره چند روزی میشه. راستش مامانم هم تازه اومده. پس دیدم. حتما پیش ما بیاین. چشم حتما تشریف بیارید. مزاحمتون خوشحال میشیم. شدم. همچنین فعلا. اونو میشناختی؟ چطور مگه؟ این پسره خضر. تو چطور میشناسیش؟ بیا تا برات تعریف کنم. یعنی آزرا؟ مسئله همینجاست دیگه. هنوزم از ترس حرف مردم میخواد خوشحالیشو فدا کنه. ولی اون هنوزم زن شاه میره. شاه نواز فقط روی کاغذه که اونم به جز حقارت چیزی براش نداره. مسکان، فراموش کردی که هنوز زن برادرمه؟ نه عزیزم، دارم بهت یادآوری میکنم. اون تنها دختر و تنها یادگار داییته، مثل خواهرت شاه نواز. اصلا فکرم کار نمیکنه.
همه چی رو میدونستی؟ آره خب بله. و به من هیچی نگفتی. مامان میگفت که چی بشه. خودتون از شرایط بد ما اطلاع داشتی. بعدش هم این عشق ناگهانی. نمیتونستم بهش قولی بدم، نه اینکه میتونستم باهاش ازدواج کنم. چطوری بهتون میگفتم؟ به اون دخترم چیزی نگفتی؟ بهش گفته بودم. خب مستقیم به هم جواب رد داد. میخوام ببینمش. اولین بار پسرم عاشق شده. با دنیا میجنگم که به عشقش برسه. آزرا بیا. شاهنواز میخواد باهات حرف بزنه. بیا بشین. بله داداش شاهنواز. در مورد تمام اتفاقاتی که برای تو افتاده من و مسکان خیلی متاسفیم. ما با دور موندنمون نتونستیم واقعیت رو بفهمیم. من از اینکه شاهمیر با مونا عروسی کرد واقعا ناراحت شدم و در مورد ظلمایی که در حقت شد اگر مسکان به هم نمی گفت اصلا خبردار نمی شدم. تو این شرایط بهترین تصمیم همینه. که از شاهمیر جدا بشی. اینا تقصیر شما نیست، برعکس شما دوتا همیشه کنارم بودین. تا آخر عمرم لطفتون رو فراموش نمی کنم. شما که این چیزا رو فقط شنیدین ولی من تحملش کردم. تو خواهر منی. من هیچ وقت بین تو، حنا، عابده فرق نذاشتم و نخواهم گذاشت. واسه همین به عنوان یک برادر بزرگتر پیشنهاد من به تو اینه که خودتو از بند شاهمیر رها کنی. سلام. سلام. راستش چیزه، مامانم اومده. جدی؟ چه خبر خوبی؟ خب اون میخواد که تو رو ببینه. منو؟ بیا بریم لطفا. پس اسم تو آزراست. خیلی اسم قشنگیه. خودت هم خیلی قشنگی. این از محبتتونه. تا دیدمتون انگار از قبل میشناختم. دل به دل راه داره. مادری که دخترش رو از دست داده همه رو مثل دخترش میبینه. چی شده؟ اولین باری که رسم عوض شده. تو اینجور مواقع دختر شربت میاره، ولی اینجا پسر شربت آورده. راستش برعکس همیشه اشتباهه. اما چیکار میتونیم بکنیم غیر از اینکه بهش بخندیم؟ این کارا یهویی نمیشه. خیلی زمان میبره. انجامش میدیم. تو شربتتو بخور.
من میدونستم اینطوری میشه، ولی کیه که به حرف من گوش بده؟ اون که رک جواب رد داده، یا اینکه هیچی با هیچ کس نمیخواد ازدواج کنه. پس چرا میخواد طلاق بگیره؟ تو نمیفهمی پسرم. اون ازدواجش تموم نشده، بلکه اعتمادش تموم شده. وقتی زن اعتمادشو به مرد از دست بده دیگه نمیتونه باهاش بمونه، ولی به یه مرد دیگه هم نمیتونه اعتماد کنه. اگه واقعا اینجوریه پس من منتظر میمونم ببینم تا کی اعتماد نمیکنه. این تصمیم منه. چرا اینجوری میکنی؟ ببین، اگه بخوای برات خونه هم میسازم، نمیذارم هیچ کمبودی داشته باشی. قبوله؟ همین، فقط همین. آزرا، من تو هفته یه روز اینجا یه روز اونجا. حالا خوبه یا بازم چیزی میخوای؟ همینو دیگه نمیخوام. من با تمام وجودم عاشقت بودم. من شاهمیر نصف نیمه نمیخوام. تو معنی طلاقو میدونی؟ فکر میکنی بچه بازیه؟ نمیترسی؟ من اون بالا چه شبایی که تنهایی گذروندم. الان دیگه از هیچی نمیترسم. یه چیزی رو خوب گوش کن. هرچی هم بشه من طلاقت نمیدم. هیچ وقت نمیدم. تو رو خدا میبینی عمه؟ ازدواج دوم کرده، با زن دومش زندگی میکنه. من که بچه ندارم، بچه هم از اونه، ولی نمیخواد منو طلاق بده. این از خوبی ماست خانم، وگرنه اونجوری که تو نمایش برا انداختی و آبروی خانواده ما رو بردی، هر کس دیگه ای بود در جا طلاقت میداد و بیرونت میکرد. آفرین مامان، من اینجا زور میزنم که رازیش کنم ولی شما دوباره تحریکش میکنی. پسرم انگار خیلی نگرانی. باید قبل از زن گرفتن فکرشو میکردی. احمق شده بودم دیگه. هر بلایی سرت اومده به خاطر رفتارای خودته. اولش با این دعوا را انداختی، بعد رفتی زن دوم گرفتی و نذاشتی که بنی بشری خبردار بشه. حالا هم که 2 زنت انداختنت به غلط کردن، لطف کن ما رو قاطی نکن. فهمیدی؟ بریم آبده. شاهمیر، من اینو میدونم که هر اشتباهی که شده فقط مقصر تو نیستی. مسکان و آزرا توی این خونه هر اذیتی که شدن همش به خاطر طرز فکر اشتباه ما بوده. آبجی آبده. آره مسکان، این آهه مظلومه که حالا اثر کرده. شاهمیر، دختر نداری ولی خواهر که داری. اگه دختر کسی رو ناراحت کنی توقع داری روی آسایشو ببینی؟ یه هفته باقی مونده تا رفتنت. تو هنوزم منتظرشی، ولی اون بله نمیگه. مامان من چی کار کنم؟ شماره منو بلاک کرده و اجازه نمیده که ببینمش. به دلت بفهمون که نمیتونی به همه خواسته هات برسی. مامان من اونو خوشبختش میکنم، خیلی زیاد. اجازه نمیدم از چیزی ناراحت بشه. گذشتش فقط مثل یه خواب بد براش میمونه، هیچ چیز دیگه ای نیست. تو به خودت اعتماد داری؟ معلومه که دارم. پس نگران نباش و برو.
بهش زمان بده که به عشقت اعتماد کنه پسرم. اون حتما میاد. ولی حالا اگه هر چقدر قول بدی هیچ فایده ای نداره. چرا اومدی اینجا؟ من که گفتم دیگه نیا. ببین، من نیومدم بهت ابراز علاقه کنم. حتی نیومدم بگم که اگه راضی بشی زندگی چه جوری میشه و چه برنامه‌ای برای خودمون دارم. همون بهتر که هیچی به من نگی. دارم میرم. اومدم اینو بگم. اگه زودتر کارم درست بشه واسه بقیه هم دعوتنامه میفرستم. همیشه موفق باشی. لطفاً برام دعا کن. خدا نگهدار. خدا نگهدار. از کی داره بیتابی میکنه ولی تازه خوابیده. خیلی بهت عادت کرده. این عروسک آزراست. عروسکمه. واقعا عروسک آزراست. آزرا، تو چه تصمیمی داری؟ تنهایی بعد طلاق چطوری میخوای زندگی کنی؟ تنهایی زندگی نمی کنم. چطور؟ مسکان به هم گفت که خضر چی میخواد، اما تو اونم رد کردی. آره. خب حنا لطف کرد و طلاهامو به هم پس داد. الان میتونم هر کاری میخوام بکنم. فکر کردم رشته حقوق ثبت نام کنم و بعد از سالها تلاش به مقامی که دلم میخواد برسم. که اینطور؟ پس میخوای وکیل بشی؟ آره. وقتی دارم برای خودم میجنگم برای دیگران نمیتونم. ولی تنهایی زندگی کردن آسون نیست آزرا. وقتی هدف زندگی تو پیدا کنی هیچ وقت تنها نمیمونی. شمام کنارم هستین مگه نه؟ و همیشه کنارت میمونم. دخترم دیگه اتفاقیه که افتاده. با عزا گرفتن چیزی درست نمیشه. تیر از کمان رها شده. دیگه کاری نمیشه کرد. به بچه هات فکر کن. بچه ها که جون منن ولی پشیمونی دست از سرم بر نمیداره. نمیدونم چطور زمانو به عقب برگردونم. از ستار و مادرشم معذرت خواستم ولی بازم دلم آروم نشد. میشه دخترم، آرامشم نصیبت میشه. تو نگران نباش. خدا خودش کمکت میکنه. تو مراقب بچه ها باش. روزای بعدم میگذره. باید منتظر روزای خوب باشی. مادر جون بشین دخترم. شاهمیر زنگ زده بود. میگفت حال پسرش اصلاً خوب نیست. این اقباله نمیدونم چی کار کرده و چی به خوردش داده. بچه دل درد گرفته و هی داره بالا میاره. بردنش بیمارستان. شاهمیر بیچاره خیلی گریه میکرد. خدا شفاش بده. آمین.
آزرا، ببخش دخترم، نفرینش نکن. مادر جون، من هیچ وقت نفرینش نکردم. خدا نکنه نفرین کنم. ایشالله خدا خودش کمکش میکنه. نگران نباشین. از ته دلت ببخش. هر چی شده فراموش کن و خاک بریز رو گذشته. به آیندت فکر کن که چی کار میخوای بکنی. مادر جون، من میخوام که درسم رو ادامه بدم. منظورم اینه که میخوام برم سر کار. دخترم، هر کاری که میخوای انجام بده، ولی منظور من شاهمیر بود. چی کار میکنی؟ باهاش میمونی یا میخوای ولش کنی؟ خیلی پشیمونه. ازم خواست بهت بگم که خیلی پشیمونه و میدونه که دلتو شکسته. بگو فقط میخوای چی کار بکنی دخترم؟ باهاش میمونی یا نه؟ شما به هم بگید من چی کار کنم؟ الو؟ مامان، من تاوان اشتباه نبودم. تاوان ظلم کردن به آزرا رو دادم. مامان، پسرم مرد. پسرم مرد مامان. پسرم مرد. مامان، پسرم مرد. ای خدا، ای خدا، چی کار کردی خدای من؟ این چه امتحانی بود خدایا. نه نه، خدای منو ببخش، خدای منو ببخش. آزرا، لطفا منو ببخش. میدونم خیلی دلتو شکستم. بدیایی که به تو کردم و نمیتونم با کلمات بیان کنم. من به خاطر داشتن بچه نمیدونم چرا ببخش. لطفا منو ببخش. قول میدم از این به بعد هر چی تو بگی همون بشه. من هیچ وقت بدی تو نخواستم. درسته که خواسته یا ناخواسته حرفای ناراحت کننده ای بهت زدم. نباید اونا رو میگفتم. امیدوارم خدای بزرگ منو ببخشه. من تو رو بخشیدم شاهمیر.
راستش مونا، من باهات لازم نیست چیزی بگی شامیر، چون سرنوشت تصمیمش رو اعلام کرده و سرنوشت توی زندگی من تنهایی رو نوشته و برای تو آسرا رو تو باید برگردی پیش اون. من تلاشمو کردم و دیدم چی به دست آوردم؟ هیچی. الان دیگه من هیچی ندارم که بگم مال خودم. مونا، زمانش رسیده شامیر، زمان جدایی. منو به خاطر بی‌وفایی میبخشی عذرا؟ آره میبخشم. تو اکھا کسی ہور نال لائیا گواہ سے یار تو تیرے عشق دا